در پی بارش های خوب باران و باز شدن دریچه های بند کمال خان، امیدها برای رسیدن آب به رودخانه هیرمند بیشتر شد و قرار بود آب پشت بند کمال خان پس از سالها دشت تشنه هامون را سیراب و کشاورزان سیستانی را خوشحال کند. با وجود همه این امیدواری ها، پیگیری ها در روزهای اخیر نشان می دهد آب به رودخانه هیرمند در ایران نرسید. نخستین بار پنجشنبه ساعت 13 خبرنگار شبکه خبر از نرسیدن آب به هیرمند گزارش داد. اینجا نقطه صفر مرزی جمهوری اسلامی ایران با کشور همسایه افغانستان، منطقه سد جریکه هستش. با گذشت بیش از دو روز از بازگشایی دریچه های بند کمالخان بر روی رودخانه هیرمند، هنوز آب ورودی رودخانه هیرمند به خاک کشورمون در منطقه سد جریکه نرسیده است. پیگیری ها ادامه یافت ولی نتیجه همان بود. گزارش خبرنگار شبکه خبر از نرسیدن آب به هیرمند حکایت داشت. با گذشت بیش از دو روز از زمان بازگشایی دریچه های بند کمالخان و راسازی آب در بستر رودخانه هیرمند، هنوز جریان ورودی آب رودخانه هیرمند به خاک کشورمان در منطقه سد جریکه نرسیده و بستر رودخانه هیرمند همچنان خشک است. برخی تصاویر منتشر شده در فضای مجازی نشان می‌دهد علت نرسیدن آب به ایران منحرف کردن آب در خاک افغانستان با حفر کانال در مسیر آب است. رهاسازی آب مطابق قرارداد حقابه ایران از افغانستان بود که دولت‌های مختلف افغانستان سالها از رهاسازی آن جلوگیری می‌کردند. با وجود انعقاد قرارداد حقابه هیرمند از اواخر دهه 70 شمسی و همزمان با کاهش بارش سالانه و گسترش خشکسالی بر سیستان، میزان ورودی آب رود هیرمند به دریاچه هامون مرتباً کاهش یافت. چشم‌ها همچنان به رود هیرمند است و در انتظار رسیدن آب.